وکلای محترم، اعتراض نمیفهمی؟ حق قانونی ما رو تو چه حق داری سلب کنی؟ اعتراض بالای چی؟ بالای اجنده؟ بر اساس نقض اصول وظایف داخلی. مثلا چطور؟ قانون. کدام؟ جناب رئیس، کدام ماده؟ چند ماه است که وکلا متهم میشه به رشوت و قاچاق. تو وظیفه تو است بر اساس اصول وظایف داخلی از حیثیت شورا دفاع کنی. من که قاچاق بر نیستم، من که متهم نیستم، شرایط رو با تحمل کنم تحقیق افزار نمیتی. چرا لیست افشانه میکنی؟ همه باید کجاست همون لیست؟ حفظ شود. وظیفیت این لیست بخواهی؟ کجاست همون لیست؟ تو چه کاره این لیست بخواهی؟ برای کجاست همون لیست؟ بکش. کجاست همون لیستت؟ لیست باشه بیار بخوانم برات. نمیمانم لیست بخوان. کو لیست؟ چرا نمیخوای لیست؟ کجاست همون لیست؟ اما نفری که دعا میکنه چرا لیست بخوای ازش؟ کجاست همون لیست؟ همون لیست بگو کجاست، پیش کی است؟ وزیر داخله میگه وکلا فاسده، تو چرا نمیخوای؟ من لیست فاسد. تو وظیفه داری بخوای از او. الحمدلله جمع کثیر و میتونیم شما همه فاسد نیستیم. با تمام احترامی که فهمی سے به جنابش اعصابتان خراب نکنید. همین میگم اما او جناب فهمی سے اعصابتان خراب نکو، اعصابتان خراب نکو، با اعصاب آرام گپت بزن. همون لیست کجاست؟ تو چرا نمیخوایی؟ بکش. امنیت بکش. آبرو حیثیت چیزی به هیچ کس. امنیت بکش. جلسه را ادخال میکنم. بکش. امنیت. گپ بزن. علیزاده صاحب، علیزاده صاحب، محترم، فهیمی صاحب، فهیمی صاحب بشینه. فهیمی صاحب بشینه در مایک صحبت بکنه. علیزاده صاحب مجلس خاتم جناب رئیس. وکلای محترم به این شکل مجلس پیش نمیره. مجلس دامجا ختم میکنیم و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. مجلس دامجا ختم است و آخر دعوانا. رئیس جمهور سجرگاه بکشین. رئیس جمهور سجرگاه بکشین. نه درست نیست. نه درست نیست.